بهداروند خوزستانی، سعید محمد حسینی، امیر نوروزی، ابوالفضل رحیمی، امیر حسین اسدی، وحید محبی، علیرضا پایدار، رضا طاهرخانی، نادر منصوری، عادل تیموری، مهدی آریان کیه این؟ داداش خطا رو یه جوری بنویسین که بتونیم بخونیم. دلارام، خانم دلارام، سجاد حیدری، اصغر خانی ناصرو، محمد جیران، محمد شیران، محمد شیران که محمد قاسم که نیست، محمد بدریه، مهدی شهیدی، آریان خورشیدی، خسروی، آریان خسروی، احمد اسدی، جواد زبرجدی، حمید مصطفانیا، محمد مصطفانیا، ناصر زکریایی، مسعود یایش جچاری، in the kitchen, I think. امید کیانی، حامد فیروززاده، امین خورشیدی، سعید فیروززاده و مهداد عباسی. کی اسمش نیستش؟ یه لحظه اجازه بده. شما اسمت چیه؟ محمد رستافی. عالی رستافی سر اونایی که بعد خط نوشتن فردا به ودیعشون his answer is his family surname is دیگه کی resurrection. ننوشته اسمشو بگه دوستان. یه دقیقه چا؟ آقای مهدی مرادی، آرزوی مرادی. آقا جاتون راحت شما بالا اوکی؟ آقا ببخش. یه هفته بعد دیگه شرمندگی شما هم در میان دیگه، روی پله زشته. منم شرمندم ولی چاره‌ای نیست. قبلا هم اینجوری بوده ولی زود تقسیم میشید میریم دیگه تا هفته دیگه. یعنی یه کلاس دیگه دو تا آره دو تا یه جور. قبلا هم دو تا یه جور بود منتاش یعنی یه 200 ماه پیش دوباره شده 80 نفر و قدیم و جدید بود. گفتیم دو تا کلاس رو می‌ریم. Are we ready to start? آره we ready to start. و کلاس رو شروع میکنیم. دوستان عزیز بشینن، سکوت رعایت کنن و خواهش میکنم گوش بفرمایید که صدای من به همه برسه. Right, we'll start with a prayer again. دوباره مثل همیشه کلام خدا رو با دعا شروع میکنیم و به درگاه خداوند میریم و سکوت بکنیم و دعا کنیم. Father in heaven, پدر آسمانی ما، we thank you that you have revealed yourself to mankind. از تو ممنونیم به خاطر اینکه خودت رو به بشریت نمایان ساختی. Help us to understand your word کمک کن تا کلام تو رو یاد بگیریم and help that understanding to make us better people. و کمک کن هر آنچه که یاد گرفتیم کمک کنه تا انسان بهتری باشیم. In Jesus' name we ask this prayer. این دعا رو در نام پرجلال عیسی مسیح میخوام. Amen. Right, well, there's a slight change of plan. دوباره به خاطر اینکه همتون جدید هستید و احتمال داره که هنگ بکنید و یا قاطی بکنید و این همه اطلاعات یه جا نگیریم، دوباره یه تغییر دادیم. There's so many people here for who this is the first time. و فکر میکنم نصفتونه، حالا یا من نمیشناسم هیچ کدومتونه یا بار اولتون باشه نصفتون که اومدید. So we're going to take a little look at the way the Bible's put together. پس برای همین and answering the question in this And then we'll take questions. Anytime you like, ask questions. واسه همین میخوام یه کلاس کلی بذاریم در مورد اتفاقاتی که تو این کتابی که الان دیگه حداقل 2-3 نفر یکی دارید و میتونید نگاه بکنید بهش بهتون بگیم و سوالی هم داشته باشید همه سوالاتون هم میتونید بپرسین جواب بدید. And then next week we'll carry on with the ordinary classes
but we'll do them twice so that we don't have to have too many in the room at once. از هفته دیگه درس‌های 12گانه اصلی طبق روال همیشگیش روی برنامه همیشگی پیش میره، ولی هر درس در روز دوشنبه 2 بار تدریس میشه و طبق برنامه‌ریزی یه تعداد گروه اول همون درس صبح میان، یه تعداد هم ساعتی یک. So the trick is to look at the WhatsApp group and see what times we're going to be کاری که starting. باید بکنید اینه که اون واتساپ گروه حداقل یکی 2 بار در روز نگاه بکنید ببینید چه اتفاقی افتاده، کسی قبول شده تبریک بهش بگید، کسی رد شده تسلیت بهش بگید، همدردی کنید باش و ببینید اسمتون تو کدوم گروه اعلام وجود بکنید، بگید من میام آیم کامینگ، همون چیزایی که می‌نویسین و بهتون بگن تو کدوم گروهی چه ساعتی بیاد. We'll get you to register in for the first one so that we get enough people at the first one and the others come to the second one. و دیگه الان هم اسماتون همه رو دارن درست نوشتن، همون اسم هم که هستید طبق این برنامه میریم جلو. And we'll all be together in the middle for food, so you'll still see everybody. و اونایی که گروه اول میان 10 دقیقه بیشتر میمونن، اونایی که گروه دومن 10 دقیقه زودتر بیان که یه غذایی هم بخوریم، یه عکسی هم بگیریم و 10 دقیقه یه رو هم همه دور هم باشیم. Right. So what I want to talk about now is the history of the Bible. چیزی که میگه الان میخوام تعریف کنم براتون این کتابی که در دست داریم به عنوان یک کتاب تاریخ و از زاویه تاریخی میخواد بهش بپردازه. So I talked about it a lot last week. This is slightly different from that. اگه یادتون باشه هفته پیش درباره یه درس اصلی بود درباره معرفی کتاب مقدس، این کاملا با اون درس فرق میکنه. So last week, if you remember, we said that the Bible is divided into 2 parts. اگه یادتون باشه دوستایی که هفته پیش بودن کتاب مقدس به 2 بخش اصلی تقسیم میشد. So there's the Old Testament, which is before the time of Jesus, and the New Testament is after the time of Jesus. عهد عتیق و جدید، زمان قبل از عیسی مسیح و بعد از او. If you take a time chart there, میگه این در واقع تایم تیبل از زمانی که این کتاب نوشته شده و اتفاق افتاده. so what we have is the Old Testament starts at this عهد end, عتیق از اونجا شروع میشه، از اون ابتدا که نوشته and اینجا lasts right up to here. آخرین کتاب عهد جدید عهد عتیق اونجا نوشته شده که من نمیبینم. Jesus is born there, عیسی مسیح در So, اون انتها 0 متولد AD. شده، همون یه تیکه که خیلی شلوغه. and the New Testament carries on for perhaps 65 years after that, 70 years after that, with the accounts of what Jesus did and what Jesus' followers did. و اگر یادتون باشه هفته پیش بهتون گفتیم تو همون بعد از تولد عیسی مسیح حدود 65 سال بعدش شروع میشه کتابایی که درباره زندگی او و اتفاقاتی که براش افتاده به عنوان عهد جدید نوشته شدن. So on my chart, the Old Testament starts at the time of Abraham. فعلا بریم شروع بکنیم عهد جدید رو. میگه توی چارت من از ابراهیم شروع شده عهد جدید کاملا. In fact, of course, it talks about things before that as well. یه البته قبل از اون هم صحبت‌هایی بوده که اونا هم هست. It talks about the creation of the world. قبل از اون درباره پیدایش می‌بینیم که اولین کتابه و درباره پیدایش دنیا صحبت شده. You can't get back much earlier than that. و نمیخوایم زیاد به اون قضیه بپردازیم چون که الان وقتش نیست. And it talks about Noah's flood. و بعد از اون پیدایش همونطور که میدونید داستان نوح و طوفان نوح. But the first person that's spoken of in any real detail is Abraham. اینطوری میگه دکتر جان، میگه عهد عتیق خیلی مهمه، اولین چیز مهمش همون پیدایش و خلق کردن همه چیز، گناه آدم بار اولی که خدا باهاش صحبت میکنه، بار دوم داستان همون عهد رنگین کمان و کشتی نوح که اونم مهمه، ولی مهمترین بخشی که شروع میشه در عهد عتیق از ابراهیمه که فرد خیلی خاصی بوده در واقع. And Abraham had it explained to him what would happen to his descendants. ابراهام که بعداً میشه ابراهیم کسی هست که این وعده که تا به امروز هنوز پاورجاست در مورد عیسی مسیح بهش اولین نفر داده میشه. So if we go to Genesis, پیدایش
chapter 15 over 15 صفحه 26 and باب 15 باب 15 آیه 13 to 16 13 تا 16 رو کی دوست داره صدای قشنگشو بشنویم بخونم. آنگاه خداوند به او فرمود یقین بدان که نسل تو در سرزمینی که از آن ایشان نیست غریب خواهند بود و در آنجا ایشان را بندگی خواهند کرد و آنها 400 سال در ایشان ستم خواهند کرد، اما من در آن روز که ایشان بندگی آنها را خواهند کرد مکافات خواهم رسانید و ایشان پس از آن با اموال فراوان بیرون خواهند آمد. ولی تو به سلامت نزد پدران خویش خواهی رفت و در چندسالی نیکو به خاک سپرده خواهی شد. سپس در پشت چهارم به اینجا باز خواهند گشت، زیرا تفسیرات اموریان هنوز به کمال نرسیده است. Right. So that is right in the middle of Abraham's story. این در واقع اواسط داستان ابراهیمه. Abraham came from what's now Iraq. ابراهیم از جایی که عراق کنونی باشه اومده و متولد شده. Came from a town called or شهری که متولد شده هور بوده اسمش و عراق کنونی. and he had promises from God. وعده‌های خیلی بزرگی رو از خداوند دریافت میکنه ابراهیم در زمانی که زندگی میکنه. And as a result, he walked to what's now Palestine. و بعد کوچ میکنه و شاید اولین مهاجر کتاب بزرگ کتاب مقدسه که به فلسطین کنونی کوچ میکنه. And there he wandered around for a long time, for the rest of his life. و اونجا دیگه زندگی میکنه بقیه عمرشو. And he had children, and his number of his family grew. و خب بچهای زیادی داشته، عروس داشته، نوه داشته، نتیجه داشته، هر جا بودن باش بوده. And he was the first man of who it is recorded that he was a faithful servant of God. میگه در کتاب مقدس با عنوان این که ابراهیم این اولین ایماندار کامل بوده و اولین فردی که پارسا شاید شمرده شده در نسل خدا ابراهیم بوده. Noah must have been, but it doesn't actually say it. میگه خیلی دیگه هم هستن ولی خب ابراهیم خیلی مهمه و شروع دقیق از اون شاید یه جوری. Anyway, Abraham had several sons. One of them was called Isaac. همونطور که میدونید ابراهیم بچهای زیادی بعداً خواهد داشت ولی یکیشون اسمش اسحاق بود که اون داستانش رو دیگه میدونید دیگه. And Isaac had a son called Jacob. اسحاق هم پسری داشت که یعقوب بود اسمش. And Jacob was renamed Israel. و این یعقوب بعداً اسمش عوض میشه اسرائیل و بعد این قوم بنی اسرائیل که دیگه داستان داره تا به امروز از اونجا شروع میشه. And his children were the sons of Israel, as you said. And then in the end they became the nation of Israel. بعداً میگم همونطور گفتم میشه قوم اسرائیل. اول بچه‌هاشن، 12 بچه‌شن، ادامه پیدا میکنه تا عهد جدید هم ادامه داره تا But while Jacob was still alive but an old man, they traveled down into Egypt. میگه یعقوب وقتی هنوز زنده بود کوچ میکنن، مهاجرت میکنن به مصر. And there they became slaves. و اونجا برده میشن و بردگی قبولشون میکنن. And they were there for 400 years. چیز حدود 400 سال به بردگی در مصر به اجبار زندگی میکنه این قوم اسرائیل. تا زمانی که But then we get Moses. موسی میاد و قوم اسرائیل رو از اسارت از مصر نجات میده. Moses was called by God to lead the children of Israel away from Egypt. اولین وظیفه که خیلی موسی رو مهم کرد بعد از این 400 سال این بود که خداوند ازش خواست که قوم اسرائیل رو رهایی ببخشه از مصر. So on my time chart,
میگه توی چارت زمان بندی من So we've got Abraham and his family right down here. ابراهیم اونجاست، اون اول نوشته. پس بازم دوباره تکرار میکنم، قبلش آدم بوده، خدا باید صحبت کرده، نوح بوده صحبت کرده، ولی مهمترین فرد که دیگه این نسل شروع میشه ابراهیم. Yeah, then we have a long period. It's all of this. اون بخشیه که خیلی زیاد هم هست در واقع برای ابراهیم. While the Israelites are slaves in Egypt. So it's all quite a long time. It's 400 years. که میبینید 400 ساله که قوم اسرائیل به اسارت بودن در So there's no one alive by this time that was there when they went down into Egypt. That's many generations earlier. دیگه هیچ کدومشون نبود که مثلا از اورشلیم باشه، از اون سرزمین باشه و مثلا بچهش یا نوش دیگه اون همونجا زندگی کرده باشه. 4 تا 5 تا نسل میشه، 4 5 نسل 6 نسل حتی اسیر. And you get, we then have Israel comes out of Egypt by a miracle, Khuruj. It's the Exodus. خروج که بعداً هست، بعد از این کتاب نشون میده توی فیلم هم فکر کنم همتون دیدین که چطور عصای موسی باعث میشه که رود نیل باز بشه و رد بشن ازش و بعد وقتی که میخواد سپاه فرعون بیاد اون آب روش ریخته میشه و هلاک میشه. And this is what the book of Khuruj in the Old Testament is about. و کتاب خروج در واقع درباره این قضیه به ما کاملا میگه توی عهد عتیق. So they left Egypt and they were trapped against the Red Sea. همونجور که گفتم، من اشتباه گفتم، رود نیل دریای سرخ بوده و میگه به دریای سرخ که میرسن ارتش سپاه آقای فرعون هم پشت سرشونه. And the Egyptian army was ready to attack them and destroy them against the sea. They shouldn't be able to escape. نیروهای هم برای فرار نشن. همه فکر کنن حداقل یکی دو تا فیلم از این قضیه دیده باشن. And then there was a miracle. و بعد اون معجزه خیلی بزرگ اتفاق میفته. And the sea went back and they were able to walk across the bottom of the sea. و اون دریای بزرگ سرخ به دو نیم میشه و بینش خالی میشه و اینا میتونن رد بشن ازش. Something like a tsunami attack, you know, the water goes back. یه چیزی تو مایه سونامی خیلی سخت. And the Egyptian army that tried to follow them was overwhelmed when the sea came back. و اون آبا هم برمیگرده سر جاش وقتی که سپاه فرعون میخواد رد بشه و همشون همونطور که گفتم هلاک میشه. And if you go down to the British Museum in London, I can show you the statues of the Pharaoh, the king of Egypt, who was there at the time. میدونید که توی UK it is free also. It's free, yes. میدونید که توی UK همه موزه ها رایگان هستن. موزه ملی بریتانیا من ماه پیش هم بودم، هم منشور کوروش رو داره، حتما برید ببینید اصل منشور. هم یه مجسمه که سرباز فرعون داره نشون میده اونجا که این آب داره روش ریخته میشه و قبل و بعدش چیز مجسمه لندن. So it's سرچ کنی میاد probably it's Amenhotep Thutmose the fourth who ends up dying in the Red Sea, and his son Amenhotep the third, he had to rebuild Egypt. آمنهوتپ دوم بوده اون اتفاقی که میفته و میگه هستش، مجسمه‌ش هم هست، مومیایش هم هست توی این موزه لندن. So اون فیلم it's Amenhotep C, isn't it? همون چیزا تو همون. But anyway, the children of Israel then had to cross the Sinai desert. بعد از اینکه رد شدن این دریای سرخ، حالا تازه میرسیدن به در واقع کویر صنعا و سرزمین صنعا. And on the way they were given a law by God. این صحرای صنعا بوده که این 10 فرمان و اتفاق بزرگی که برای انسان میفته میبینیم. So part of that's in Khuruj, part of it's in Lavian. یه بخشایی از این زندگی موسی و قوم خداوند و فرزندان خداوند در کتاب خروجه. بخشی از اونم بعد از خروج توی لاویانه. And extra books were extra rules were added to that as they went through.
and that's in the book of Numbers. بعد از این اتفاق کتاب اعداد رو داریم بچه ها، سکوت بکنیم ما توی لاویان. باز توی اعداد هم همین داستان هنوز هست، هنوز موسی هست، هنوز داره زندگی میکنه، کوه سینا رو میبینه. And then they were too frightened to go into the land of Canaan where Abraham had lived, that they had been promised. میدونید که ابراهیم همونطور که گفتم اولین کسی بود که کوچ کرد و مهاجرت کرد و پناهنده شد و رفت به یه جای دیگه. دکتر جان همیشه میگه این شما ایرانی‌ها، و بعد جایی که دیگه در نهایت اونجا میمونه کنعانه، که این سرزمین کنعان میگفتن جایی که بهش وعده داده شده، و میگه موسی و این فرزندانش هم میرن به کنعان بعدن. So they waited outside for 38 years 38 سال بیرون از اونجا میمونن until most of the people who had they'd been grown up in Egypt had died, and it was a new generation. این نسل جدید میشده دیگه. همه اونا که داخل مصر بودن کوچ کردن، مهاجرت. فرض کنید که مثلا شما اومدید اینجا، بچهای جوونایی که باشه، یه نسل دوم، یه نسل جدید بوده میگه دیگه. And Moses gave five different speeches where he summarizes the law of God as it was at that time. و همون 10 فرمان معروف رو روی 2 تا لوح خیلی بزرگ، لوح سنگی خیلی بزرگ می‌نویسه موسی. That's the book of Tasnieh. که توی کتاب تثنیه می‌بینیم بعد از اعداد. So and then they enter the promised land. They cross the river Jordan. Again, another small miracle, not as big as the Exodus, but it dries up while they cross. و در ادامه تثنیه قبل از درگذشت موسی باز هم اونها ادامه میدن و یک چیزی هست که چیز کنونی میشه، اردن کنونی میشه، از اونجا هم رد میشن. And in a series of short wars they conquer Canaan. و اون سرزمین کنعان همون سرزمین وعده‌ایه که در اونجا میمونن. And again, if you go to the British Museum, there are a large number of letters they found in Egypt where the Canaanite kings are writing to the Egyptian kings saying, help, help, we're being overrun. و میگه الان نامه‌هایی هست تو همون موزه که گفت داخل لندن، موزه مرکزی انگلستان، که نشون میده که پادشاهان مثلا این سرزمین یا حاکمان مثلا کنن میگه درخواست میدن به مصر یا این ورور که اینا اومدن اینجا و موندن، کمک بکنید، اینطوریه اونجوریه. And they call the Amarna letters. They're little tablets on. I can take some photographs, but they're too small for me to show anyone. Little tiny things. And then over a period of centuries, the Canaanites kept on coming back, and sometimes the Canaanites won, sometimes the Israelites won. It took them another 400 years before they finally conquered the whole of Canaan. میگه خیلی نسل‌ها باز دوباره میان و میگذرن، میشه حدود 400 سال که تو این سرزمین کنعان قوم‌های مختلفی میان میرن، ولی اون قوم خداوند همچنان اونجا تو اون جایی که وعده داده شده بودن تا اینکه And during that time there was no king in Israel. دیگه اون زمان دیگه اورشلیم هم و این اسرائیل کنونی هم اینا جزء اون بود، ولی پادشاه چیزی نداشت، واحدی نداشت و یک پادشاهی در واقع اتفاق نیفتاده بود اونجا. So there wasn't a government of any real kind, but when they needed one, a judge, a leader arose and solved the problems, and then when he died, it wasn't his son that followed, it was nobody at all. میگه خب این چیز حدود 4,000 سال پیش رو داره میگه، هنوز میگه اون منطقه اورشلیم و اسرائیل کنونی و کنعان و اینا پادشاهی درست حسابی و قوانین و سپاه و نمیدونم محکمه و نمیدونم چارچوب خیلی بزرگی نداشته و خیلی ساده اداره میشده، ولی اگر کسی خطایی میکرده یه شورای تشکیل میشه، بزرگای مثلا اون دهات یا بزرگای اون منطقه دربارش تصمیم میگیرن. So they call that period the period of the judges. این برای همین این کتاب داوران در واقع میخواد اشاره کنه بهش، اون زمان رو به زمان داوری ها اسم گذاشتن. And
that ended because the people of Israel wanted a king. و این داوران یا کتاب دارن یا داوری های کوچک محله‌ای اون زمان به پایان میرسه با زمانی که مردم میگن آقا دیگه بسه، ما یه پادشاه مقتدر میخوایم و یک پادشاهی رو طلب میکنن. And they chose a king called Saul. و اولین Saul he was called, the first one. David is next. قبل از پادشاه داوود یه پادشاه دیگه انتخاب میکنن. So Because it is after Samson. Oh, after Samson, yes. Yes, they chose Saul, and God let them The choose soul Saul. as a human soul, you mean? Saul, his name was Saul. As فروخته in the name that شده. Paul was called after him before he changed his name Saul. to Paul. Ah. Saul, not Saul. Saul. روح نه، چون سول میشه روح. No, it's called Shaul or something like that. It would be. And he was a bad king. میگه پادشاه بدی بوده اولین the first king, yeah? He's the first of the kings. Yes. پادشاه اول It's in پادشاه خیلی بدی بوده. دوم شموئل or اول شموئل. داوری هایی که اون زمان میشه قبل از اینکه بنی اسرائیل پادشاه طلب بکنه. ویش چپتر. Let's find him. حالا میریم سراغ ساموئیل. دوم ساموئیل. شاول اولین پادشاه بنی اسرائیل بوده بعد از این داوری های منطقی و بعد از شاول هم که داوود پادشاه میشه. بعد از اون پادشاه بده به قولن شاول. بعد از شاول داوود پادشاه. شاول بوده پادشاه. پادشاه اول که نبوده. آره آفرین. I found it. So he's chosen as king in yes, Aval, Samuel, Bob, No. با هم باز کنیم جایی که دکتر جان میگه. صفحه چند میشه ساموئل بابنو؟ 348. So Samuel proposes him and the people choose him as king. انتخاب شاول به پادشاهی. هموز Well, verse 1, I suppose. That chapter is the story of how Saul becomes king. این کل باب درباره اینه که اولین پادشاه بنی اسرائیل که شاول باشه انتخاب میکنه. ولی آیه اول فکر کنم بخونیم کافی باشه. اگه نشونی بفرمایید یکم سخته. مردی بود توانگر از قبیله بنیامین به نام قیس پسر ابیل پسر سرو پسر بکورت پسر افیر از بنیامین. او را پسر جوان و خوشندام بود. شاول نام که در میان بنی اسرائیل مردی خوشندامتر از او نبود و از تمامی مردان دیگر نیز سر و گردنی بلندتر بود. And Samuel proposes that he should become king, and the people accept him as king, and he rules, but he's not a good king. پس این آقای خوشندام خوشهیکل میشه پادشاه خیلی بد برای به عنوان پادشاه اول که ایش پادشاه درستی نبوده و قادر نبوده. And God chooses a different king who's called David. و بعد از این پادشاهی که خیلی بی تدبیر بوده و بی عرضه خداوند پادشاهی رو انتخاب میکنه برای قوم برگزیده خودش به نام داوود. But David refuses to lead a revolt or a war or kill Saul. He just keeps out of Saul's way. Saul tries to destroy him, but he keeps out of Saul's way until Saul is defeated in a battle with the Philistines and killed. میگه که ولی داوود برخلاف شاول پادشاه قبلی راه اون ادامه نداد و کاملا متفاوت در راه خدا به خواسته خدا و آنجور که باید به روی زمین پادشاهی کرد و بعدها هم که دیگه داخل آخر سموئل این از طریق یوناتان یارو شاول هم میمیره به روی توی فلسطین. In Palestine he did, yes. So we have in the last of this at the chapter 17 of First Samuel. That's right. Well, we're going to be somewhere around there.
right at the end of 1 Samuel, Saul ازدواج dies. میکنه. No, even we have in chapter 19 شاول در پی قتل داوود. Yes, yes, this is in chapter 15. No, go more. 15. Actually, chapter 25, I found it. Yeah. باب 25 میگه و سموئیل چشم از جهان فرو بست، پس تمامی اسرائیل گرد آمده برایش ماتم گرفتند و او را در خانهش در رامه به خاک سپردند. اینجا به بعد دیگه داوود میشه پادشاه. مسیح خداوند داریم. Yes, it's right at the end of that. It's right at the end of the chapter. دارم میگه نگاه میکنم دیگه داره نگاه میکنم. Yes, Saul dies in 1 Samuel. Last chapter. Chapter باب 31. اول سموئل مرگ شاوله. And in 2 Samuel you've got the start of David ruling as king. از اول دوم سموئل هم پادشاهی داوود رو توضیح میده که چطوری شروع میشه و چیکار میکنه. Right, so we're now halfway between Abraham and Jesus. دیگه الان اون چیزی که نشونتون داد از اول تا آخر هی هم داره نشون میده، دقیقا رسیدیم وسطش و به وسط راه رسیدیم. There's about 1,000 years between Abraham and David. 1000 سال بین این ابراهیم تا این داوود فاصله پیدا کرد. بنویسید پس اون از ابراهیم تا داوود چقدر بوده؟ 1000 سال. And there's another 1,000 years between David and Jesus. و 1000 سال هم از داوود تا مسیح طول میکشه. So 1000 سال از ابراهیم تا داوود تا پادشاهی داوود که دوم سموئله. So when از دوم سموئل هم 1000 سال تا عیسی مسیح، تا تولد عیسی مسیح شروع میلادی دیگه. So when Jesus talks about Abraham, he's talking about someone as long before his time as Jesus is before our time. پس وقتی عیسی مسیح داریم 3-4 جا از ابراهیم صحبت میکنه به عنوان مثال، داره درباره 2000 سال قبل میگه. But back to David. David was a faithful king for most of his life. داوود اکثر طول زندگیشو پادشاه خوب و درستی بوده. And he defeated the enemies of God. He brought peace to the land, and he lived according to God's law. همه دشمنای خدا رو نابود کرد. هر کسی که خدا پرستی نمی‌کرد و پرستی می‌کرد و از بین برد و کمک کرد به مردم زیر سلطه خودش که خدا رو بپرستن، خدای واقعی رو پرستش بکنن. And his time is actually described as the kingdom of God. و این شاید اینجوری بتونه بگم اگر گفتن پادشاهی خدای قبلا رو زمین اتفاق افتاد، میگیم یه مقداری تا حدودی بله در زمان داوود و سلیمان شبیه، مثلا داوود شبیه یه چیزای شبیه به پادشاهی خدا یا پادشاهی که خدا دوست داره شد روی زمین. But David was just an ordinary man and he went wrong from time to time. ولی داوود هم انسان بوده و مثل همه انسان‌ها خطاکار، پس چند بار گناه کرده و خطا کرده. And so there were always problems. The kingdom was never perfect. و این یادتون باشه پادشاهی خدا هیچ وقت پادشاهی نیست که 1% توش بدی باشه و هیچ پادشاهی هم روی زمین تا حالا اتفاق نیفتاده که 100% عالی باشه و بر طبق اراده خداوند. Anyway, David's son was called Solomon. همونطور که میدونید وقتی که بعد از داوود پادشاه سوم میشه سلیمان. And Solomon married very many wives. و این آقای سلیمان درباره‌اش شنیدین دیگه، خیلی آدم خوشمشربی بوده و چند ده و یا چند صد زن داشته. حالا And some of them brought in the gods of the nations around. بعضی از این زنان از جای مختلف بودند و نسل‌های مختلف و قوم‌های مختلف. And Israel started to slide away from worshiping God. و یواش یواش وقتی که این زنها رو نتونست کنترل کنه و ابدی این میگه من جاری نمیخوام، میگه ما هم زیر یه سر زندگی نمی‌کنیم،
این زنا باعث شدن که قوم‌های مختلف مخالفت کنن با خواست خدا، یواش یواش از خدا به دور بشن، گناه بکنن. آره دیگه، شروع میکنن به برخلاف خدا زندگی کردن. So Solomon, in Solomon's day, there was great prosperity in Israel. They became very wealthy. دیگه در زمان سلیمان خیلی وضع پادشاهی اسرائیل خیلی خوب بوده و هم وسعتش زیاد بوده، هم از لازم مالی خیلی درست حسابی بوده و وضعشون خوب. And David used Solomon used his wealth to build a temple in Jerusalem and a palace for himself and rebuild many of the cities of Israel. در زمان اون خب علاوه بر با چیز معبد خداوند که درستش میکنه، همین قدس کنونی رو و کامل میکنه ساخته شد، چند معبد دیگه درست میکنه، قلعه درست میکنه، عمارت‌های مختلفی میسازه. But when Solomon died, his son didn't have as much money, but he wanted to carry on building. میگه که He wanted to. ولی میگه که کسی که اومد به جاش، پسرش که اومد به جاش، اون آقازاده، با اینکه این همه پول و وضع ثروت داشت، نخواست راه پدرش ادامه بده و این بناها رو و این چیزهایی که داشته میساخته، ساخت و سازها و قلعه رو ادامه بده به ساختن و تمومشون بکنه. As a result, the people wouldn't follow him. به خاطر همون مردم وقتی دارن خرجشون نمیکنه و داره میخوره و از دولت و مردم بیچاره دارن زجر میکشن تو ایران، دیگه محل بهش نذاشتن و بی خیال پادشاه شدن. They didn't put on yellow jackets. What they did was they yellow jacket. There's in France there have been riots about tax with wearing yellow jackets. میگه مثلا همین 2 هفته قبل که اعتصابات داخل فرانسه که همه زرد جلیقه زرد میپوشن، اون موقع مردم دیگه چیزی پوشیدن حتما زرد و گفتن ما دیگه پادشاه رو همون تظاهرات کردن. It's the same kind of thing, but they didn't do that. What they did instead was the Israel was still 12 different tribes. 10 of them set up a different king and became a different kingdom. دیگه در اون زمان اون 12 قوم بنی اسرائیل که از اون یعقوب اومده بودن، 10 تاشون از هم جدا میشن، 10 تاشون یه پادشاه میسازن برای خودشون و 2 تاشون مستقل میشن. So 10 of them became the ones in the north became the kingdom of Israel, and the ones in the south kept the son of Solomon, the descendant of David, as their king, and they were the smaller kingdom of Judah. میگه اون 10 تا از اون قوم ها میمونن بخش شمال در واقع اورشلیم و اسرائیل کنونی و 2 تا از اونها که همون در مورد پسرهای سلیمان داره صحبت میکنه دیگه. اون تیکه جنوبی رو که خیلی کوچیکه، پادشاهی خیلی کوچولو برای خودشون تشکیل میده. After Solomon, it's Jeroboam the son of Nebat, who is the king of Israel, and it's Rehoboam the son of Solomon, who is who follows Rehoboam follows on. قوم یادت گفتیم که یه اسرائیل نامی بود کی بود؟ یعقوب. بعد اسمش شد بنی اسرائیل، چون 12 تا پسرش 12 تا قوم بنی اسرائیل رو تشکیل دادن. So we're into یکیش یوتامه، یکیش فقهیا، یکیش شلومه، یکی منهیم. سختن. I found them, you know. شما هم خودتون درگیر نکنید، بعد خوابت نمیگیره، شب فکر می‌کنید چی شد چی نشد، اونم که باید یاد نمیاد. لذا میگذاریم میریم جلوتر. فقط این که میخواد بگه که سلیمان درست بوده، ولی بعد از سلیمان دیگه این پادشاهی از هم میپاشه و بچه‌هاش نمیتونن اون قدرت پدر خودشون رو تکرار کنن. Yes, brother. شایعی داشتن دیگه امسیا. So we're into 1 Kings chapter 11. باب 11 اول پادشاهان صفحه 437. این همون داستان chapter 12. محمد که گفتید، زنان سلیمان. باب 11 باب 12 شورش اسرائیل علیه رهبعام. So it's باب 12 آیه 1 to 1 or 2, I suppose, 1 and 2, and then you find later on it's the account of the kingdom dividing.
اینجا میگه و اتفاقی که میفته پادشاهی دیگه از هم میگسدد و جدا میشن، کوچیک کوچیک میشن پادشاهی. تو آیه 1 و 2 هم میبینیم. So yes, it says آیه 16 to 17, I think probably. You want someone to read it? So someone read those two, yes. این دو تا آیه رو 16 17 رو یکی بخونه. اول پادشاه. اول پادشاه صفحه 440 باب 12 آیه 16 و 17. و چون تمامی اسرائیل دیدند که پادشاه به دیشان گوش نمی‌سپارد، پس قوم در پاسخ پادشاه را گفتند ما را در داوود چه سهمی؟ ما را در پسر یسوع میراثی نیست؟ میراثی نیست؟ ای اسرائیل به خیمه هایتان بازگردید و حال تو ای داوود دل به خانه خویشتن مشغول دار. پس اسرائیل به خیمه هایشان رفتند. Right, so you've got division into two. For hundreds of years, these two kingdoms stayed. Sometimes they fought each other, sometimes they were at peace. میگه این آیه که دیدین میگه چند صد سال هم اینطوری بوده و دو تا سه تا پادشاهی بوده. بعضی وقتا با هم جنگ داشتن، بعضی وقتا با هم صلح میکردن، دوباره میزدن به طرف هم دیگه. But on the whole, things were less godly in the northern kingdom of Israel. ولی اون شمال اسرائیل خیلی کمتر دیگه خدا رو میپرستیدن حتی نسبت به جنوبش. So in 700 BC, 300 years after David, the Assyrians invaded Israel and the Israelites were carried away. در سال 700 قبل از میلاد، یعنی 300 سال بعد از پادشاهی داوود، آشوریان حمله میکنن به این پادشاهی و شکستشون میدن. Judah, they sometimes had some good kings, and Judah lasted until 600. اون بالا پس شد اسرائیل که تا گفتم سال 700 آشوریا میگنش، ولی یکم اون جنوبش که گفتیم بهتره که اسمش هم یهودیه است، اونا با 100 سال بیشتر دوام میارن. And they were taken away captive by the Babylonians. اونا تا زمان حمله کوروش به بابل میمونن و دیگه در اون زمانی که کوروش با حملش همه جا رو میگیره، البته بدون خونریزی، و فتح میکنه و اونها هم میشن جزئی از امپراتوری هخامنشیان. So look at my charts. We've got the judges for this bit here. اینجا داوران بود اگه یادتون باشه. And then we've got a very short period when there's just one king. اول پادشاهان اونجاست خیلی کوتاه که بهش پرداختیم. And then we have two kingdoms until the northern one's taken away by the Assyrians here. و دوم پادشاهان رو داریم که این قوم اسرائیل که در شمال دارن زندگی میکنن 400 سال میگذره تا 300 سال میگذره تا حمله آشوریا بهشون و توسط آشوریا اونجا رو فتح میکنن. And about 100 years after that, the southern kingdom's taken captive into. کم بیشتر دوام میاره یهودیه. همه اون منطقه چه شمال چه جنوب توسط کوروش کبیر فتح میشه. Not yet. Kurash comes a bit Not later. yet. Kurash is another 70 years after that. 70. Yes. So they're taken away, captive into Babylon. We have, again, go to the British Museum. They found Babylonian records. Let me correct it. Not Cyrus. The Babylon. It's the Babylonians that take them captive. Okay. عذرخواهی میکنم، کوروش 17 سال بعد میاد. در این زمان بابل و بابلیان همه این یهودی و اسرائیل رو فتح میکنن. متوجه شدین چجوری شد؟ نبوکدنصر. قصد نبوکدنصر کوچولو از اول بهتون بگم یه let me say that یا داوود که پادشاه خیلی خوبی بود، چه کی بود؟ 1000 سال قبل از عیسی مسیح. 300 سال بعد از داوود دیگه فرزندان سلیمان، یعنی بعد از داوود سلیمان و بعد پسرای سلیمان پادشاهی میکنن در قوم اسرائیل، ولی پادشاهیشون درست نبوده، عادلانه نبوده و مردم ازشون دور میشن دیگه، نه ارتشی دارن نه قانونی دارن نه هیچی. و دقیقاً 300 سال بعد توسط آشوری ها اون بخش بالا فتح میشه. 100 سال بعد یهودیه که بهتر بود، علاوه بر بالا و پایین دوتاشون به دست نبوکدنصر اولین پادشاه بابلیان فتح میشه. تا اینجا رو گفت نبوکدنصر پادشاه بابل. بعد از این آره الان هنوز نگفته، اینجا رو میگه. Okay. So about
about 70 years later, it's not quite 70 years later, یه چیزی حدود 70 سال بعد yeah, که Kurosh 70 سال turns نبود up. که از نسل بچهش بوده و غرور میکنن بابلیا بودن دیگه کوروش وارد میشه And he defeats the Babylonians, and you get the great Achaemenid Empire. اینجا زمانیه که کوروش کبیر میگه که خب خیلی عزیزه و خیلی گرامیه در کتاب مقدس کوروش. حالا با هم میخونیم جای مختلف شروع درسای بعدی. میگه زمانیه که بدون جنگ و خونریزی کوروش وارد میشه و علاوه بر بابل همه اسرائیل رو فتح میکنه And he allows Jews to return back to و Jerusalem. همونطور که میدونید اولین قانون بشریت رو نصب میکنه که بر پایه آزادیه و در اون مدت چند سالی که همه یهودی ها اسیر بودن از قومشون بنی اسرائیل به دور بودن و یا اسیر بودن همه اسیران رو آزاد میکنه. They rebuild a temple, and they set up their own kingdom, and that carries on up to the time of Jesus. بهشون اجازه میده که خدای یکتایی رو که دوست دارن بپرسته، بهشون اجازه میده معبد خداوند رو بازسازی بکنن، معبدی که بعدها در زمان مسیح هم بهش اشاره میشه. So somewhere in the middle of the Persian Empire, the Old Testament's finished. میگه یه جاهایی آبت گره یه بار دیگه اومده تمام یه جاهایی بین در واقع امپراتوری هخامنشیان یعنی 2500 تا 2400 سال قبل عهد عتیق دیگه تموم میشه و ما چند کتاب داریم که درباره پرژیان نوشته شده. We have the books also that's writing in Persian. Yeah. And then, of course, the Persian Empire is replaced by Iskander, and then you get the Romans come and replace the Greeks. همونطور که میدونید با وجود اینکه داریم که کوروش بزرگترین پادشاهی تاریخ جهان رو اونجا نصب میکنه، چند سال بعد توسط اسکندر مقدونی این پادشاهی نابود میشه، چند صد سال بعد و بعد از اونها دوره‌ای میشه که رومی ها خیلی قوی میشن و سلطنت میکنن به این بخش بنی اسرائیل و اسرائیلیان. So when Jesus is born, Judea is just outside the Roman Empire. یهودیه زمانی که عیسی مسیح به دنیا میاد یه ذره کوچولو بیرون از امپراتوری روم، دیگه بالاش همش و دورش امپراتوری روم. The King Herod, the king of Judah at the time, depends on Rome for everything. ولی با وجودی که این یکی که جدا بود و نیمه مستقل بود like island. Well, yeah, it's a bit like من گفتم البته این نمیگه مثل اینا که اسکاتلند ایلند که میگن ما جداییم ولی زیر نظر اینا اون موقع هم هیرودیس بوده و این هیرودیس پادشاه اون یهودی همه جوره هرچی که امپراتوری روم میگفته گوش میکرد و گفته چشم. And when Herod dies, his kingdom is divided up between 3 of his sons. و میدونید وقتی که هیرودیس پادشاه میمیره امپراتوریش به 3 قسمت توسط 3 تا از فرزندانش تقسیم میشه. One of who is such a bad king that the Romans take over Judea. یکی از اونها خیلی پادشاه بدی بوده که رومی‌ها حمله میکنن اون یهودی‌ها رو میگیرن. So Galilee, where Jesus lives, is just outside the Roman Empire, but depends very much on the Romans. و میدونید که مسیح هم در جلیل به دنیا میاد و جلیل هم جایی بوده که هنوز موقع بیرون از امپراتوری روم بوده. And Judea is inside the Roman Empire. ولی یهودیه در واقع داخل امپراتوری و جزئی از امپراتوری روم. So that's ruled by that's a Roman governor, Pontius Pilate. Show it that where is it? Show the map. You didn't say your... No, here also you didn't show that where you are. Oh, we're right up here now. We're right up here. الان دیگه اونجا این یادش رفت بگم من اشاره کردم دیگه ته قضیه رسیدیم اون زمان تموم شده. چقدر بود؟ How long بود؟ How far؟ چقدر بود این زمان؟ So we're talking 400 years after the end of the Old Testament. سوال دیگه حواستون باشه. سوالتون مبهم بود. فکر کنم از چیز میگید از همینجوری سوال میکنه دیگه باید حواست باشه. So Jesus starts to teach about 30 years after he's born. میدونید عیسی مسیح زمانی که شروع کرد تعالیمش رو 30 ساله بود. He teaches for 3.5 years. 3 سال و نیم تعالیمش طول کشید و زندگی زمینش. And then he's crucified, rises from the dead and ascends to heaven. و میدونید که در 33 سال و نیم تقریبا روی صلیب رفت و بعد کشته شد و از روز سوم بلند.
And his disciples carry on his work for a while. اون راهش رو ادامه دادن حواریونش و شاگرداش. And in 70 AD there's another war with the Romans. یه جنگ دیگه در سال 70 پس از میلاد اتفاق میفته با روم. And the temple in Jerusalem is destroyed. The whole of Jerusalem is destroyed with the temple as well. و اون معبدی که داخل اورشلیم بود همون معبد دیوید and Solomon's made it Well, temple. it's the rebuilt temple of David and Solomon. It's not the one they built. پس یادتون باشه اینم راست میگه خیلی مهمه. The Quds you Say again. The Quds today Quds. And It's the same. Al-Quds. Yes, it's the same place. Yes. اینم چون سواله بهتون بگم این قدس کنونی همین معبدی که الان داریم از ابراهیم صحبت میکنیم که میان داوود میسازتش، سلیمان میسازتش، کاملش میکنه و بعد خرابش میکنن، بعد دوباره کوروش میگه بسازینش، از اول بازسازیش میکنن، دوباره یه بار دیگه سال 70 میلادی رومیا خرابش میکنن، دوباره بعد بازسازیش میکنن که میشه الان. Okay, no at first. Right, so he wanna say again, he didn't write it. یه بار اول از خداوند از داوود میخواد که معبد رو بسازه. Who made the first time the temple? The temple was first built by Solomon. از داوود میخواد ولی انجام نمیده، طول میکشه قضیه و سلیمان معبد رو درست میکنه. But it was destroyed by the Babylonians. بعد نبوکدنصر که حمله میکنه به اونجا که گفتم حمله کردن، نابودش میکنه و از بین میبره این معبد خداوند رو. Kurash paid for the new one to be rebuilt. پولشو میده، هزینهشو میده، کارگراشو خودش میده، میگه بیاد یهودیا بالا سر کار وایس، دلتون میخواد بسازینش همینجوری این اول شاید هم قشنگ‌تر. The Jews built it under they had که گفتم یهودیا استاکارشون و معمارشون رو میارن و درست میکنن، اینو از اول میسازن، دوباره خراب میشه یه جا دیگه. But Kurash gave them the money and the metal and the stone. رومیا هم دوباره خرابش میکنن. And then that was destroyed. It was rebuilt by Herod and destroyed by the Romans. Yeah, I said it. And the New Testament was completed before the temple was destroyed in 70 AD. It's finished already. It's finished. So the New Testament. عهد جدید قبل از حمله رومیان و نابودی این معبد دیگه همش نوشته شده بود و تموم شده بود. Yep. So I'm going to suggest we take questions now. فکر می‌کنم تموم شد و اگر سوالی دارید گوش میکنه و از جواب سوالاتون عهد جدید فرمودین قبل از حمله رومیا کامل نوشته شده. Yes, that the New Testament written before the Romans destroyed Jerusalem. Yes. قبل از اینکه رومیا حمله کنن و دیگه نابود کردن دیگه اورشلیم. یعنی کل عهد جدید این 27 کتاب کلا قبل از سال 70. قبل از سال 70. Can you tell what time actually it's writing? So 35 AD. If you can read English, I've got a chart. So it's quite complicated because it's over. From 50 to 65. So it starts off. Yeah, it starts off the first book with Galatians, which is that's Galatians. That's the earliest. And the last ones we've got probably the Gospel of John. It starts So it's 48. Yeah, that starts 30 with the crucifixion. So it's 40 years. And the first bit written is Galatians in 48, and ends up probably with John. And in my yes, John's رفیقا بچه‌ها یه 2 دقیقه اجازه بدین تموم بشه. آره تموم نشده. چرا چی شد؟ اگه سوال می‌خواید بپرسید. آره سکوت نکنید. باید سکوت کنن. There's a question over there. Yeah, here and there as well, but they are not silence. من داشتم جواب اینو میدادم دیگه آقا. گوش کنید خواهش می‌کنم. دکتر جان هم ناراحت کردیم دیگه. بگو. موقعی که ابراهیم داره مهاجرت میکنه میرسه به مصر، اونجا یه اتفاقاتی میفته که مجبور میشه همسرشو بگه خواهرم. به دورو میگه خواهرشه که حتی پادشاه اینو به همسریش، یعنی کسی که زن شوهر داشته رو چیز میکنه، چرا همچین کاری میکنه؟ الان دروغ میگه، هم زنشو میده به اون طرف. این چه دلیلی میتونسته داشته باشه؟ چه دلیلی He asking that when the Abraham arrived to Canaan or somewhere, he show his wife as his sister to the king. Why he do that? That's right. Because he was afraid that the king would kill him, so he could marry his wife.
میگه که پادشاه می‌خواسته بکشتش، چاره‌ای نداشت. یعنی الان ما اگه جنون در خطر باشه حتی نباید طبق اون اعتقاداتی که داریم انکار بکنیم مسیح رو. پس اگه جنون در خطر باشه میتونیم مسیح انکار بکنیم توی بردی از این درباره مسیح زیاد نمی‌کنم ولی خب سوال می‌کنم ترجمه ندید. He asking that if he just don't accept his wife, can we, if we are in danger, don't accept that we Christian and believe Jesus? Right. I mean, it turned out that it was a mistake, but sometimes to survive, people have to do all sorts of things. میگه که ابراهیم اشتباه کرد، تو اشتباه نکن. اگه جنون در خطر باشه نه. آره بفهم. پتروس هم همین کارو کرد. 3 بار مسیح رو انکار کرد ولی مسیح داوود چه خطاهایی کرد که خداوند What بهش David اجازه نداد معبد رو بسازه؟ mistaken that God's plan, the God didn't give him to make his temple, or what was the mistakes of David? Well, the بچه همه تمام جواب بده که جمع بشه جلسه. خب David's big mistake was that he killed one of his officers so that he could marry that officer's wife. That was his biggest sin. There'd be lots of little ones as well, but that was his biggest. یکی از سرداراش که سردار با وفاش هم بود تبانی میکنن بر علیش، میکشتش که با زنش ازدواج کنه. But the reason that he couldn't build the temple, God wanted the temple to be built by a man of peace. ولی چون خدا بهش گفته بود اگر قرار معبد منو درست کنی باید در اوج صلح و آرامش درست کنی این کارو. David was a great warrior and he defeated God's enemies and he brought peace by the end of his life, but he wasn't really peaceful until the next king, who was Solomon. میگه که از اولش که شروع شد دوست خدا و همونجور که خدا میخواد پادشاهی کرد، همه دشمنای خدا رو از بین برد، هر کی که غیر از خدا کسی رو میپرستید یا بت پرست بود از بین برد، مطیع ساخت. ولی دیگه اواخر پادشاهیش که دیگه تازه خدا میخواست بهش بگه این معبد رو بساز، 3-4 تا خطا بزرگ کرد که یکیش همین بود که یکیش بود فقط هنوز هم هست. And the lesson is that God prefers peace to war. و این در واقع درس که میتونی از این بگیری اینه که خدا ترجیح میده همه جا صلح باشه تا اینکه جنگی به وجود بیاد و کسی کشته بشه. چون به هر حال حتی اگه تقصیرکار بوده که نبوده نباید میکشته، کسی که براش عزیز بوده، سردارش بوده، براش میجنگیده. سوال داره کسی بفرمایید. This chappy over here, no question. You got your question? بفرمایید. میگن نشون. No, he wants to write. چجوری ما میتونیم بفهمیم قدرت صداقت، دست نخوردگی، تحریف نشدگی کتاب مقدس رو؟ How we can believe that the Bible is never changed during these years and still the original? All right. We've got manuscripts. We've got very old manuscripts. میگه که داریم نوع نوشته‌ای که مال همون سال اول هنوز هستش. The oldest manuscript of the Bible that we have would have been written perhaps 50 years after the Bible was after the Bible was completed. So 120 AD. About 120, 125. گفتم بهت و فکر کنم نوشتی سال 70 در واقع زمانی بود که دیگه نوشته شده بود همه کتاب مقدس و با اون حمله رومی اینا تازه نابود میشه. 50 سال بعدش هم یه کتابی نوشته میشه، همین کتاب مقدس که الان توی همون موزه است که گفتم برو حتما ببین، فکر کنم داره عکسش نشون میده و میگه دیگه داریم دیگه سند اصلی، نسخه اصلیش رو هنوز داریم. سوال من بیشتر توی این مایه بود که اول کامل جواب بده. This one here, یه نسخه دیگه است که باز از اولین نسخه های کتاب مقدسی که نوشته شده و هنوز هم وجود داره، دست نخورده. That's a different one there. That's the Gospel of John. That one is just before 200 AD. میگه این قبل از 280 نوشته شده، فقط انجیل یوحناست، ولی همون انجیلی که اون زمان نوشته شده الان هنوز هستش. So that if it was written
in 70 AD. That's 130 years. دقیقا 130 سال بعد از اولین کسی که این کتاب مقدس عهد جدید نوشته این And it's essentially complete. There's یعنی 2 که pages missing. میگه 2 صفحش نابود شده و بقیه صفحاتش کامل همونطوری مونده و هیچیش تغییر پیدا نکرد. And we have the whole of the New Testament. Each book is a separate manuscript, but we've got all of it from before 200 AD. بعدها آیه ورس بندی، آیه بندی و فصل بندی و باب بندی شد. قبلش نبود و میگه یه نسخه دیگه ای داریم از همه کتاب‌های عهد جدید که اصل اونها باز در یه چیزی حدود 100 سال یعنی در اول مسیحیان نوشته شده و هنوز همون هست. 70 سال بعد از میلاد مسیح. 70 سال. آره دیگه 70 دیگه بعد از میلاد مسیحه. For the Old Testament, we have all of it from before the time of Jesus. و همونجور که میدونی کتاب یهودی‌ها بوده، واسه همین یهودی‌ها هم قبلش توراتشون رو داشتن و به ثبت رسوندن و همچنان هم بهش اعتقاد دارن، خیلی هم تعصبی هم دیگه یه کلمش این برمور نشده باشه. But there are some very old fragments. میدونی هم تورات که هست هنوز مونده، فسیل و سنگواره چند هزار سال قبل که همونطور هنوز مونده شده و That's a fragment of the book of Numbers. این کتاب اعداده، اصل کتاب اعداده وقتی که نوشته شده. That one was buried about 700 years before the time of Jesus. میگه این 700 سال بعد از عیسی مسیح تازه سوخته شده. It's only a fragment. It's only 2 verses. و 2 آیش فقط واضح قابل خوندن، کامل بوده، همه کتاب بوده ولی همین یه تیکش باقی مونده به خاطر که سوزوندن اون کتاب رو. But it's very, very old. ولی خیلی قدیمیه دیگه. But by 100 years before the time of Jesus, we've got the whole of the Old Testament. همه کتاب عهد عتیق رو 100 سال قبل از مسیح نوشتن، هنوز اون رو هم میگه دارن. That's مزامیر. و مزامیر که کتاب داوود هم هست اونم 100 سال قبل اونم نوشتن و اونم اصلش رو میگه دارن. That was copied about 150 years before Jesus was born. 150 مزامیر 150 کل عهد عتیق 100 سال قبل، مزامیر 150 سال قبل از مسیح اینها نوشته شده، روش سنگ فکر کنم. So that's Isaiah. اینم اشعیا. Again, same period, about 150 years before the time of Jesus. 150 سال قبل از تولد عیسی مسیح اصلش هست هنوز. Some of the manuscripts go back 200 years before, some of them داریم چند تا دیگه only a few years سال before. قبل از میلاد، یعنی 2200 سال پیش. سوال بعدی thank you برده. Yeah, so we can be sure that the text is unchanged. نه بفرمایید. من بیشتر الان موضوع صحبت همین بود که از کجا بفهمیم که این کلام خداست یا کلام یه درس انسانه. کامل داریم دربارش. He asking how we can believe that is the word of God. I answer that we have a special lesson. Oh yes, that's a long lesson. So we did that last week. I'm sorry you went there. Thank you. درس اتفاقا هفته پیش جلسه دوم هم این بود و اب نداره 2 هفته صبر. بچه‌ها یه مقدار از سوالاتونم همتون رفیقای ما این خیلی از سوالات به مرور که جلساتو هی تکمیل می‌کنیم همش اوکی میشه، برای همتون سوال پیش میاد. یه کمی اجازه بدید بره جلو، بعد کم کم سوالا هم برطرف میشه خودش. ممنون از لطفا همه. بپرسین سوالی در مورد درس داشته گفتن در رابطه با پنتیکاست. He didn't understand the period, not length, the 9 days that you spoke about the resurrection of Jesus. Right. Those 9 days before he go to heaven. Or before Pentecost, sorry. Right. Jesus was raised from the dead, and then it says he taught his disciples for 40 days. این وقتی که بلند شد از مرگ 40 روز با مردم بود و تو این 40 روز چند بار خودش رو به مردم، حواریون و شاگرداش نمایان ساخت. So at the end of the 40 days he then was seen to ascend to heaven by the disciples. بعد از 40 روز داریم این آیه رو که همه هستن و میره با آسمون که اون 2 فرشته که هم 2 مرد سفید میشه میگن چی شد؟ میگه همینجور که داره میره با آسمان همین روزم یه روزی برمیگرده. روز 40 بعد از رستاخیزش از مرگ. So he was raised from the dead one day after the Passover. یه روز بعد از عید پسح که همچنان مهمترین عید یهودیاست و هنوزم جشن میگیرن، از مرگ بلند شد. So that's 41 days after the Passover. پس 41 روز بعد از عید پسح، چون یه روز قبلش میکشنش، یه روز بعدش بلند میشه.
the Feast of Pentecost is always 50 days after the Passover. پنتیکاست همونطور گفتم پنتاس به یونانی میشه 50 روز بعد از عید پسح. برای همین گفتم پنتیکاست یعنی 50مین عید پسح. Pentecost is 50. English is 50. Penta is 5. Pentecost 50 is 50. آره درست. And that 9 days. And so the difference between 41 days and 50 days is 9 days. And what is the length? And that's the length of time between the ascension and سوال مصاحبه هم هست. میدونید چیه سوالش؟ speech. لطفاً ایام لنت را اعلام کنید و زمانش که این 9 روزه. از اون روزی که عیسی مسیح رفت با آسمان ها. So Peter had seen Jesus ascend to heaven 9 days before he made that speech. قبل از اینکه پنتیکاست صحبت بشه و حرف بزنه 9 روز قبل آخرین باری بوده که پتروس میبینه دیگه مسیحو که دیگه میره با آسمان ها بعدش. So that 9 days is Lent. So that's how long he had to think about it before he gave his speech. Yeah, no, I mean that the length is the number of days between Jesus ascending and 9 days. 9 days. همین 9 روز میشه ایام لنت. ایام لنت چهارشنبه پاکستان اون هفته مقدسه، هفته که هر روزش چیه چی میشه یه چیز دیگه است.